سفر به غزنی و زیارت مزار حکیم سنایی. از نوازش های سلطان شهید، صبح و شامم صبح شامی روز عید. نکته سنجی خاوران هند فقیر، مهمانی خسروی کیوان سریر. تازه شهری خسروی کردم سفر، شد سفر بر من سبکتر از حذر. سینه بگشادم به آن باده کی پار، لاله رست از فیض او در کوهسار. آه غزنی آن حریمی علم و فن، مرغزاری شعر مردانی کهن. آه غزنی آن حریمی علم و فن، مرغزاری شعر مردانی کهن. دولتی محمود را زیبا عروس، از حنا بندان او دانای توس. خفته در خاکش حکیمی غزنوی، از نوای او دلی مردان قوی. آن حکیمی غیب آن صاحب مقام، ترک جوشی رومی از ذکرش تمام. منزی پیدا اوزی پنهان در سرور، هر دو را سرمایه از ذوقی حضور. او نقاب از چهره ایمان کشود، فکری من تقدیر مؤمن وانمود. هر دو را از حکمتی قرآن سبق، اوزی حق گوید من از مردانی حق. در فضای مرقدی او سوختم، تا متای ناله اندوختم. گفتم ای بیننده اسرار جان، بر تو روشن این جهان و آن جهان. عصر ما و رفته آب و گل است، اهل حق را مشکل اندر مشکل است. مؤمن از افرنگیان دید آنچه دید، فتنه ها اندر حرم آمد پدید. نگاهی او ادب از دل نخورد، چشمی او را جلوهی افرنگ برد. ای حکیمی غیب امامی عارفان، پخته از فیضی تو خامی عارفان. آنچه اندر پرده غیب است گوی، بو کی آبی رفته باز آید بجوی.
رفته باز آید بجو